ددم وای بفهمین چی پختن امروز. از جاتون بلند نمیشین. ببین من که میخکوب شدم اصلا لحظه به لحظه این بازی و باید با دقت بری جلو. لایک کامنت سابسکرایب یادتون نره بچه‌ها. بلک میت ووکونگ سفری جذاب به دنیای اساطیری چینه و درست مثل شاهکار ادبی که ازش اقتباس شده میتونه مدت‌ها تو ذهن‌ها و خاطرهامون حک و ماندگار باشه. پس با بررسی بازی همراه سیتادل گیم باشید. وقتی اولین بار نمایش‌های بلک میت ووکونگ رو دیدم فهمیدم یه استودیو گمنام چینی پشت ساخت بازیه، اما امید چندانی به موفقیت بازی نداشتم. اما از لحظه‌ای که شروع کردم به بازی کردن تا اونجا که بعد از نزدیک به 50 ساعت و زدن آخرین باس دستام میلرزید، از شدت هیجان دست‌ها رو نمیتونستم نگه دارم. ساخته استودیو گیم ساینس ثابت کرد که اثری کاملا لایق احترامه و به جرئت میشه یکی از بهترین بازی‌های امسال دونست. اگر قرار باشه مقاله‌ای برای بهترین افتتاحیه بازی باشه، قطعا میگم که بلک میت ووکونگ بین رتبه‌های بالای اون گذاشته میشه. بازی شوری به معنی واقعی کلمه طوفانی و حماسی داره و اجازه میده تو نقش سان ووکونگ یا همون پادشاه میمون‌ها نبردی فراموش نشدنی تجربه کنید و بعد از اون باید کنترلی یه میمون تازه کار به نام دستین ادوان شناخته میشه به دست بگیریم و به دنبال جواب سوال اون باشیم. بلک میت ووکونگ به الهام از یک شاهکار ادبی چین ساخته شده، اثری به اسم The Journey to the West که تو ایران به اسم سیر باختر ترجمه شده. روایتی با محوریت شخصیت سان ووکونگ به حساب میاد. اگر این کتاب رو خونده باشید به دلیل اجراءات مختلف و شخصیت‌های آشنا خیلی بهتر میتونید از داستان بازی لذت ببرید، ولی حتی اگر جزو اکثریت ناآشنا با این کتاب هستید بازم عوامل مختلفی دست به دست هم میدن تا کلیت قصه گویی بازی جذابیت کافی رو براتون داشته باشه. روایت بازی توی چند تا چپتر مختلف جریان داره که هر کدوم به نوعی یه قصه مستقل رو تو دل قصه بزرگتر و گسترده‌تر ایجاد میکنه و هر چپتر اتفاقای خاص خودشو داره. با نقش آفرینی شخصیت‌های مختلف رو روایت میکنه. کاراکترهای بازی پرداخت واقعا مناسبی دارن و جدا از سبک طراحی خاص و متفاوت خیلی از اونها هم مسیر شدن و حتی مبارزه باهاشون هم جذابیت خاص خودشو داره. اما اصلی ترین ابزاری که بازی از طریق اون داستان اصلیشو تعریف میکنه لابلای چپتر هاست، جایی که از یک طرف تعداد انیمیشن توی سبک‌های بصری مختلف داریم. نقطه اشتراک اونها با هم زیبایی هنری فوق‌العاده‌ای با تلفیق موسیقی‌های شرقی دلنشینه. علاوه بر این راوی اتفاقهای مختلف رو روی نقشه‌ای به سبک نقش‌های چینی که خیلی تو خونه داشتیم شرح میده. همه اینا داستان رو شکل میدن که اگر با کتاب سیر باختر آشنا باشید خیلی بهتر درکش میکنید و در غیر این صورت هم صرفاً با عنوان داستان خوب با روایت دوست داشتنی میتونید لذت ببرید. بازی ووکونگ از زمان معرفی خیلی‌ها با اثری مثل الدرینگ که ساخته فرام سافت‌ور مقایسه کردن، ولی در واقعیت ووکونگ تجربه اکشن نقش آفرینیه که درجه سختی کاملا بالایی داره که مؤلفه‌های بازی سولزاک مثل جریمه که برای مرگ انتظارتون رو میکشه توی این بازی اصلا وجود نداره. روند کلی بلک میت ووکونگ حالت بیشتر مایل به خطی دارن و گیمر باید چپترهای مختلفی رو با شکست دادن انواع بازهای ریز و درشت پشت سر بذاره. مخصوصا 5 چپتر اول بازی روند یکسانی دارن و ما رو به جهانهای مختلفی میبرن که اول از همه محصول زیبایی بصری اونها میشیم. دنیاهای بازی از یه محیط جنگلی گرفته تا زمین‌های خشک و بیابونی دنیای برفی، همه با جزئیات بصری واقعا چشم‌نوازی طراحی شدن که لذت ماجراجویی تو اون رو چندین برابر میکنه. با اینکه هر کدوم از این دنیاها روند خط اصلی خودشونو دارن، ولی سازنده ها گشت و گذار رو هم فراموش نکردن. شما میتونید لابلای کشتن بازهای اصلی و دنبال کردن داستان آزادانه توی محیط‌های بازی بگردید و خوشبختانه کلی هم اتفاق و بازهای فرعی آیتم‌های ارزشمندی هستن که پاداش این کنجکاویتون رو بدن. البته آزادانه صفت کاملا درستی برای شهر این گشت و گذار و کاوش نیست، چون یکی از مشکلات ووکونگ وجود دیوارهای نامرئی عجیبشه که دیگه دوره اونها تو دنیای ویدیو گیم تموم شده. این دیوارهای نامرئی حتی در جریان باس فایت هم دیده میشه و در نتیجه با وجود محیط‌های بزرگی صرفاً فضای محدودی از اون قابل نبرد استفاده میشه.
بازی از حیث روبرو کردن شما با انواع اقسام دشمن و باس‌ها اصلا و ابدا کم نداشته. باید خودتون حداقل برای 50 ساعت جنگیدن نفسگیر آماده کنید. اولین رکن موفقیت این بازی طراحی خود دشمن است که یه ببر وحشی وسط استخری از سون، یه خرس تو محیط آتیشی، اجایی که روی سطح یخی دریاچه گیرتون میندازه و عنوان باس‌ها با ظاهر انسانی فقط قطره‌ای از اقیانوس باس‌های ووکونگ هستن که نبرد با تک تک اونها میتونه میزان باور نکردنی از آدرنالین ترشح کنه و شکست دادنشون لذتی داشته باشه که با تمام وجود احساس میشه. مکانیک نبردهای این بازی مبتنی بر استفاده از ضربه‌های سبک و سنگین و ترکیب اونها و تنوع بالای جادوها و البته جا خالی دادنه. با اینکه سیستم پری با استفاده از جادو در دسترسه، ولی راه اصلی از فرار ضربه‌های وحشیانه دشمنان جا خالی دادنه و مخصوصا اگه درست به موقع این کار رو انجام بدید حالت پرفکت پیدا میکنه و حسابی کمک حالتون میشه. ضربه‌های سبک بیشتر برای پر کردن فوکوس‌ها استفاده میشن و میتونید در نهایت یه ضربه سنگین خیلی قوی روی دشمن اجرا کنید که استفاده ازش واقعا لذت بخشه بچه‌ها. در مجموع نبردها سرعت عمل گیمر رو توی تصمیم گیری درست رو با ریتم بالاشون حسابی به چالش میکشن و همین موضوع اونها رو نفسگیر و هیجان انگیز میکنه. اما این وسط نباید از نقش مهم عناصر نقش آفرین هم قابل بشین. با هر بار لول اپ کاراکتر امتیاز اسپارک میگیرید و دنیای گسترده از عنوان آپگرید ها برای ضربه ها و خصوصیات اصلی مثل سطح سلامت و همچنین جادوها در دسترس دارید. نکته جالب اینه که شما میتونید این اسپارک ها رو خیلی راحت ریست کنید و قابلیت های دیگه هم استفاده کنید، ویژه که شاید برای خیلی ها خوششون نیاد ولی توی ووکونگ کاملا هوشمندانه استفاده شده و به درد میخوره، چرا که توی این بازی نمیشه همه روی سبک از مبارزه حساب کرد و مخصوصا توی باس فایت های اصلی تغییر سبک مبارزه تاثیرگذار و حتی میتونم بگم خیلی لازمه. در نتیجه وجود آزادی عمل باعث میشه که سبک‌های مختلف رو امتحان کنید و گیم پلی متنوع‌تری رو داشته باشید. کنار ارتقای کاراکتر، امکان ساخت زره، سلاح و نوشیدنی و همینطور قوی‌تر کردن شخصیت‌ها با استفاده از داروها هم فراهم شده که گستردگی سیستم آپگرید هم بیشتر میکنن که جای گله باقی نمیذاره. از حیث درجه سختی اگر سابقه خوبی توی بازی‌های سخت همسبک داشته باشید، بعضی باس‌ها و مینی باس‌های ووکونگ رو میتونید توی اولین تلاش هم شکست بدید، ولی باز هم یه سری باس‌ها هستن که میتونن هر گیمری رو به چالش بکشن. این وسط به دفعات خیلی محدود شکست دادن شما نه به دلیل ضعف مهارته بلکه به دلیل دیدگاه زاویه دوربینه که چندان حاد نیست، ولی میتونید بعضی وقتا تاثیر خودش رو روی بازی بذاره. راستی میخوام یه گله دیگه از ووکونگ داشته باشم. قبلتر گفتم که 5 چپتر اول بازی ساختار تقریبا مشابه و حسابی مناسبی داره. متاسفانه این ساختار در چپتر 6 تغییر اساسی پیدا میکنه که بدون اسپویل نمیشه خوب توضیحش داد، ولی همینقدر بدونید که با وجود باس فایت های لذت بخش تو این بخش، نقشه بازی به شکل عجیبی بی محتوا و خالیه و اون لذت کاوش های چپترهای قبلی توی فصل 6 بازی از بین میره که خب کمی ناخوشاینده. به اینکه بلک ووکونگ چقدر تو بحث طراحی هنری دنیاها، شخصیت‌ها و حتی انیمیشن بین چپترها عالی کار کرده اشاره کردیم و به طور کلی و خیلی خلاصه به بازی واقعا چشم‌نواز طرفین از این بابت هم خیالتون رو راحت کنم که موسیقی ها هم تو همین سطحن و قطعاً زیادی از نواهای اکثرا شرقی رو میشنوید و لذت میبرید که متناسب به فضای کلی بازی نواخته شدن. من شانس بازی کردن بلک ووکونگ رو هر روز روی PC های-اند و هم روی PS واید داشتم که اصلا مشکل خاصی از نظر فریم یا FPS دراپ نداشتم. در مجموع بلک ووکونگ از اون دست از بازیایی که میشه برای مدت طولانی به معنی واقعا کلمه غرق دنیای شگفت‌انگیز شد. مبارزه‌های نفسگیر و فراموش نشدنی، سیستم کاملا ارتقای شخصیت، داستانی با روایت و شخصیت‌های جالب و طراحی هنری و صوتی درجه 1 دلایلی هستن برای تشویق هر گیمری به تجربه بازی. پس سرتون نره، اگه دلتون اثری از جنس اکشن‌های ناب و حسابی هیجان انگیز میخواد، بلک ووکونگ این سوغاتی نام کشور چین رو از دست ندید. بکن 50 ساعت من این بازی رو کردم. بلند شدم، بازی کردم، غذامو خوردم، خوابیدم. اصلا یه بازی که واقعا دوست نداشتم ولش کنم. باید هی بازی میکردم، تمامش میکردم، هی بازی میکردم، تمامش میکردم. پس لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. شما هم تجربه این بازی رو امیدوارم یه روزی داشته باشید. به امید دیدار.